سلام. من امروز تصمیم دارم که تست هموگلوبین A1C رو انجام بدم و در حینش در مورد هموگلوبین A1C براتون توضیح بدم. هموگلوبین A1C تستی هستش که شاید به گوش افراد دیابتی آشنا باشه و اون رو شاید به اسم قند 3 ماهه یا قند مخفی بشناسن. هموگلوبین A1C در واقع یه هموگلوبین گلیکولیزه هستش. گلیکولیزه یعنی چی؟ یعنی اینکه قند تمایل داره به این هموگلوبین متصل بشه. حالا چرا بهش میگیم قند 3 ماهه؟ هموگلوبین توی گلوبول‌های قرمز ما وجود داره. عمر گلوبول‌های قرمز ما توی رگ‌هامون 120 روزه، یعنی 3 ماه. پس بنابراین به همین دلیل هستش که به هموگلوبین A1C قند 3 ماهه یا قند مخفی گفته میشه. چرا گفته میشه قند مخفی؟ چون که در واقع هموگلوبین A1C مقدار قند یا میانگین قند خون ما رو توی 3 ماه گذشته نشون میده و بیشتر پزشک ها هم برای بررسی آزمایشات افراد دیابتی روی هموگلوبین A1C تاکید دارن، چون هموگلوبین A1C نوسانات قندمون رو توی 3 ماه گذشته و میانگین کنترل قندمون رو توی 3 ماه گذشته نشون میده. ممکنه افراد موقعی که میان آزمایش میدن و قند ناشتاشون رو انجام میدن مدت زمان بیشتری ناشتا باشن، بنابراین اون قند ناشتاشون قند واقعیشون نباشه. ولی هموگلوبین A1C در واقع نشون دهنده قند واقعی ما توی 3 ماه گذشته هستش. بنابراین افراد دیابتی سعی کنن که قندشون رو کنترل کنن که این هموگلوبین A1C شون هم عددش پایین باشه. و در واقع اگر عدد هموگلوبین A1C مون زیر 7 باشه برای افراد دیابتی این نشون میده که یک کنترل معقولی روی قندشون داشتن. نرمال هموگلوبین A1C بین در واقع 5 هستش، 3 تا 5 و بیشتر از اون نشون میده که داریم به سمت دیابتیک شدن پیش میریم. بنابراین باید موقعی که آزمایش میدیم حواسمون به هموگلوبین A1C باشه. در افرادی که آنمی یا کمخونی همولیتیک دارن، یعنی یه نوع آنمی یا کمخونی دارن که گلوبول‌های قرمزشون از بین میره، ممکنه که این هموگلوبین A1C به صورت کاذب پایین بیاد. و در افرادی که فقر آهن دارن، هموگلوبین A1C به صورت کاذب بالا هستش. خب روشی که ما اینجا تست هموگلوبین A1C رو انجام میدیم روش دستگاهی هستش و در واقع روش آنزیماتیک هستش. و برای انجام تست هموگلوبین A1C ما از نمونه خون ادتعادار و در واقع همون نمونه CBC استفاده میکنیم. داخل کیت یک محلول همولیز کننده هستش که در واقع این محلول باعث میشه گلوبول‌های قرمز ما پاره بشن و هموگلوبین‌های A1C خارج بشن و داخل این محلول قرار بگیرن و بعد ما میتونیم با دستگاه میزان این هموگلوبین A1C رو اندازه بگیریم به مقدار مشخصی که حالا داخل کیت ها گفته میشه. از نمونه CBC مون برمی داریم و داخل این محلول همولیز کننده که از بین برنده گلوبول های قرمز هستش حل میکنیم. بعد از یک زمان مشخص گلوبول های قرمز پاره میشن و هموگلوبین ها خارج میشن و این هموگلوبین با دستگاه اندازه گیری میشه و جواب مریض ها گزارش میشه.